درست بکنم توی در واقع ادمین به نام شو دیتا شو همون شو بنویسیم که خب و اینجا بیایم اینجا فایل همون این شکل اینجا بذاریم شو سلایل شو مثلا شو دیتا سلایل. خب لینک هم بده دیگه چون میخوایم اینجا در واقع بوتسترپ استفاده بکنیم. دو نقطه بزنیم بیرون بوتسترپ CSS و بوتسترپ .css. خب این هم اینجا یه سکشنی رو خواهم داشت کلاس در واقع کانتینر و یه سکشن دیگه خواهم داشت از کلاس رو و یه سکشن دیگه خواهم داشت از کلاس مثلا کولن 8 و آفست 2 و این هم یه پدینگ تاپ مثلا 5 هم بهش بدیم نچسبن. من میخوام در واقع دیتا ها بکشم بیرون. از تیبل استفاده میکنم. تیبل tr dd. خب یه مقدار داریم به نام سلایدر id، یه مقدار داریم به نام image، یه مقدار داریم به نام caption، یه مقدار به نام link و یه مقدار هم داریم به نام status. همه اینا رو دیتا شده بکشیم بیرون. چجوری؟ هیچ بعد اینجا اطلاعات در واقع چیکار بکنید؟ اطلاعات رو فراخوانی بکنید. من میام دقیقا بالا و PHP رو باز میکنم و PHP رو میبندم. میام اینجا من کانکت شم به دیتابیس. خب برمیگردم میگم دانر کان و MySQLi کانکت دوباره لوکال هاست همه مسیرها رو میریم روت پسورد و یه در واقع مقداری دارم به نام لر. خب یه متغیر تعریف کنم به نام query MySQLi query .con و برمیگردم میگم select star برام slider. خب در نهایت کارم تموم شد. نه اینجا نمیبندیمش. میاید اینجا query رو دارید. خب من میام اینجا برمیگردم میگم که PHP و در نهایت for حالا while for each هر کنم surface for each استفاده کنیم. میگیم دارم query از dollar item دو نقطه و PHP رو end در واقع چی؟ for each. خب میام اینجا TR قراره چی بشه؟ هی جنریت بشه. TP اولیش اسلاید آیدیه اینجا PHP میذارم و میگم اکو دالر آیتم مقدار اسلایدر آیدی. کنترل دی این چی میشه؟ میخوام عکس رو نمایش بدم. سورس کجایی؟ شوی. میخوای بری تو ایمیجز دو نقطه میزنی اول میری بیرون ایمیجز و بعد چیکار میکنی؟ واری کرده PHP اینا رو بلدی. اکو دالر آیتم و اسمش هست چی؟ ایمیج. فقط این نکته ای که هستش اینه که برای عکستون حتما این سایت شما مشخص میکنه 50 خب دوباره تیدی بعدیش کپشنه. میاد اینجا به طور مثال چیکار میکنه؟ چاپش میکنه اکو دالر آیتم کپشن. بعدی لینکه و بعدی هم استاتوس هستش. حالا این رو میخوای بذاره خوشگل ترش بکنیم. میایم اینجا و میریم صفحه به جای کرییت میریم صفحه چی؟ شو میتونیم صفحه خود کرییت بذارم صفحه خود کرییت که هستیم این پایینش دقیقا توی این فرمه. خب من یه تگ ای بزنم این کلاس btn-info و btn-block قرار بدم و برگردم بگم که شما یه صفحه شو دار PHP برگردم بگم شو details اینجا این که بزنیم یه صفحه چی شو میبینید اطلاعات رو داره نمایش میده. اینا دیگه عکس نداره. خب ببین استاتوس و همه اینا هم داره نمایش میده. خب بریم اینجا تو صفحه شو فقط این انتهاش لطف کن PHP رو چکار کنم end در واقع
امکان کلوز رو بزنید. خب بیایم این تیبل ها رو چیکار کنیم؟ یه ذره خوشگلش کنیم. برگردیم این کلاس به نام تیبل آبر به این شکل بهتر شد و بریم درست ترش بکنیم. بیایم این رو هم فانکشنالش کنیم. مثلا فانکشنال راحت میشه اینجا رو در واقع فانکشنالش کردش. ببینیم این چه جوری میشه. تو فیلم بعدی یا